بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. همواره با مباحث حقوق زن در اسلام در خدمتتان می باشم. در نشست گذشته عنوان شد بر این که گواهی دادن در دین مبین اسلام یک مسئولیتی است، مسئولیتی بسیار مهمی است که چنان که یک گواه دهنده، یک شاهد برخلاف قرآن و سنت، برخلاف صحیح، برخلاف وجدان خودش، طبق میل و هوای نفسانی خودش گواهی دهد، گواهیش به دروغ باشد، این یک مسئولیت سنگینی متحمل خواهد شد فردای روز قیامت. عنوان شد بر این که زمانی که یک شخصی از او درخواست گواهی به یا همان شهادت شود، بایستی که طبق مشاهدات عینی خودش و اون چیزی که نزد او ثابت باشد گواهی دهد. حال عنوان شد در نشست گذشته بر این که الله واحد عز و جل قشر زنان را در بعضی جاها از شهادت دادن، گواهی دادن معاف کرده است و این به عنوان یک حق از حقوق زنان در دین مبین اسلام مطرح می باشد. چنانکه در یک مسئله از مسائل، در یک موردی از موارد، در اونجا شهادت زنان پذیرفته نمی شود، این نقص و نقیصه‌ای در وجود این قشر نیست. این به معنای اهانت و تحقیر به این قشر نیست، بلکه به مثابه احترام و اکرام این قشر می باشد. مثال هایی در نشست گذشته زده شد بر این که در جانب مسائل جنایات از جمله قتل و زنا و الی آخره، در اینجا زنان از گواهی دادن معاف شدند، اما در امور مرتبط به قشر زنان، اموری که مرتبط و خاص زنان، در اونجا فقط گواهی قشر زنان پذیرفته می شود. پس اینجاست که اگر خوب دقت کنیم به تعالیم دین مبین اسلام یک تعادلی ایجاد شده است. طبق اون مسائلی که مناسب باشد با شرایط یک قشر، چه مرد باشد و چه زن، و اینجاست که تکلیف مطرح می شود. در یک جای می بینیم که در جانب گواهی قشر مردان معاف شدند، چرا که با شرم و حیای اونها و با اخلاقیات اونها مناسب نیست. در جایی می بینیم که قشر زنان از گواهی دادن معاف شدند و اینجاست که الله ذوالجلال، اینجاست که حالات روحی روانی و اخلاقیات اونها و شرم و حیای اونها در نظر گرفته شده که در اینجا مناسب نیست یک زن حاضر شود و جزئیات قضیه بیان کند و گواهی دهد. پس روی هم رفته ملخص اون چیزی که در نشست گذشته عنوان شد این است که دین مبین اسلام دینی است که قشر زنان اکرام کرده است، به همان گونه که قشر مردان هم اکرام شدند. تبعیضی در دین مبین اسلام در مورد این دو قشر نیست. ان اکرمکم عند الله اتقاکم، ان اکرمکم عند الله اتقاکم. ملاک و معیار در این قضیه تقواست، لا غیر. ملاک و معیار این نیست که این فرد زن است و یا اینکه این فرد مرد می باشد، چنین نیست، بلکه
ملاک و معیار تقواست. اینجاست که من عمل صالحا من ذکر او انثی بدون تبعیض، هر کسی که عمل نیکی انجام دهد از قشر زنان و یا قشر مردان، فلنحینه حیاة طیبه، زندگی سرشار از زیبایی ها برای او مهیا می شود و در نظر گرفته می شود. پس اینجاست که ملاک و معیار تقواست و هر کسی که عمل صالحی انجام دهد نزد الله ذوالجلال اون عمل صالح مبارک می باشد، پذیرفته می شود، حال از هر شخصی که باشد. پس اون چیزی که امروزه کم و بیش در فضاهای مجازی، در رسانه ها افرادی دست به قلم می شوند و بر علیه دین اسلام و در مورد حقوق زن مسائلی و مطالبی بیان می کنند، اینها تشنه حقوق زنان نیستند. اینها در واقع دنبال این نیستند و این را در واقع پیگیر نیستند که الان بیایند و حقوق زنان ثابت کنند. چنین چیزی نیست. مگر یک شخص و یا به طور عموم قوانین وضعی بشر مگر می توانند حقوقی برای افراد در نظر بگیرند برخلاف اون چیزی که الله ذوالجلال به عنوان یک قانون در مورد بندگانش وضع نموده است؟ قوانین وضعی بشر دچار تغییرات می شوند. اگر خوب دقت کنیم تمام قوانین در تمام دنیا، در تمام کشورها اگر بیاییم و بررسی کنیم، هر چند وقتی این قوانین دچار تغییر می شوند. چرا؟ به خاطر اینکه این قوانین توسط بشر، توسط افرادی که از طرف همان حکومت همون کشور انتخاب شدند، چند نفری میآیند و یک سری قوانین وضع میکنند. حال با گذشت مدتی حکومت تغییر مییابد و یا اینکه در واقع شرایط کشور تغییر مییابد. اینجاست که اجباراً همان قوانین هم دچار تغییر میشوند. هیچ قانون بشری ثابت نیست. تمام قوانین اساسی کشورها هر چند مدتی کم و زیاد میشوند. تنها قانونی که لا یتغیر، تنها قانونی که ثابت است و صالح است و مناسب می باشد برای هر زمان و هر مکان تحت هر شرایط، اون قانون الله ذوالجلال می باشد لا غیر. اون قانونی که الله واحد عز و جل در قرآن کریم 1400 و اندی سال نازل فرمودند، چه بشریت بخواهد چه نخواهد، چه بپذیرد نپذیرد، اون قانون قانونی است که به نفع بشریت می باشد. قوانین الهی به طور کامل به نفع عموم بشریت می باشند. حال این بشریت چنان که این قوانین را بپذیرد، عملی کند، تطبیق کنند در مراحل زندگی خودشان و قوانین وضعی خودشان زیر لوای قانون الهی درج کنند، اینجاست که امتها، ملتها رستگار خوشبخت خواهند شد و هر نوع سرپیچی از قوانین الهی اینجاست که شقاوت و بدبختی عاید بشریت خواهد شد. پس اینجاست که اون قوانینی که به طور عموم الله ذوالجلال برای بشریت وضع نمودند و اون سری قوانینی که به عنوان حقوق در مورد زنان عنوان شده است، اون قوانینی هستند که به نفع این قشر می باشد. الله ذوالجلال خالق بندگانش می باشد.
این خالق میداند که چه چیزی به نفع بنده من می باشد و چه چیزی به صلاح او نیست. پس اینجاست که چنان که در مورد بحث شهادت که در قرآن کریم مطرح شده است، اینجاست که این موارد چه کسی وزن نموده است، چه کسی فرمایش داده است؟ الله ذوالجلال. پس اینجاست که خواهران بزرگوار بایستی متوجه این قضیه شوند، بر این که محال است و غیر ممکن که بشریت یک قانونی به نفع اونها وضع کند که الله ذوالجلال برای اونها در نظر نگرفته و وضع نکرده است. این از محالات است. هر قانونی که وضع شود و اگر به ظاهرش در واقع زمزمه این شود، این هم همش فریبکاری است برای ضربه زدن به ریشه اسلام، برای اینکه یک سری نداهایی، یک سری قلمهایی و یک سری صداهایی شنیده می شود که بله ما در صدد احقاق حقوق زنان هستیم، در صورتی که چنین چیزی نیست. حقوق زنان در قرآن کریم از 15 قرن گذشته عنوان شده است و بر زبان پاک و شیوای رسول الله علیه السلام که اولین مبلغ این دین بودند بیان شده است. اضافه بر آیات کریمه قرآن کریم، سنت پاک نبوی در مورد این حقوق هم مسائل زیادی عنوان شده است. حال اگر بیاییم و بحث شهادت در قرآن کریم بررسی کنیم، ببینیم که الله ذوالجلال در مورد شهادت یا همان گواهی در قرآن کریم چه آیاتی نازل فرمودند و در مورد شهادت چه فرمایشاتی دارند. به عنوان مثال در آیه 140 سوره بقره الله ذوالجلال می‌فرمایند و من اظلم ممن کتم شهادة عنده من الله و ما الله بغافل عما تعملون. در اینجا الله عز و جل در مورد کتمان شهادت سخن می‌فرمایند و من اظلم ممن کتم شهادة عنده من الله. پس اینجاست که یک وعد و وعیدی در قرآن کریم وارد شده است برای اون افرادی که به ناحق گواهی میدهند. الان بیاییم و بررسی کنیم و ببینیم که آیا گواهی دادن در دین مبین اسلام یک مدال است، یک هدیه است، یک امتیاز است، و یا اینکه نه، برعکس گواهی دادن یک مسئولیت است. حال طبق این آیه و آیات دیگر قرآن کریم، زمانی که بررسی کنیم و متوجه میشویم که در جانب جنایات، قتل و زنا و غیره، اینجاست که قشر زنان از گواهی دادن معاف شدند، یعنی مسئولیت از دوش اونها برداشته شده است. آیا الان همین قضیه به عنوان نقص و نقیصه و به عنوان توهین و تحقیر است برای قشر زنان، و یا بالعکس به عنوان یک مدال و به عنوان یک اکرام برای قشر زنان در نظر گرفته شده است؟ مسئولیت اونها کمتر شده است. پس اینجاست که گواهی به عنوان یک مسئولیت می باشد. و من اظلم ممن کتم شهادة عنده من الله و من الله بغافل عما تعملون. اینجاست که اون افرادی که در مورد قضیه گواهی می دهند بایستی توجه داشته باشند که چنان که برخلاف حقیقت گواهی دادند، چنان که برخلاف حقیقت
و بر خلاف حق گواهی بدهند و حقی را ناحق کنند و حقی را به ناحق بسپارند توسط همین گواهیشان، بدانند که مسئولیت بسیار بزرگی و خطیری به دوش گرفتند، متحمل شدند. فردای روز قیامت از این گواهی باطلی که عنوان کردند و ارائه دادند مسئولیت تام دارند، مؤاخذه می شوند، چرا که یک حقی پایمال کردند. پس اینجاست که باز هم تکرار می کنم که بحث گواهی، بحث شهادت مسئولیت بسیار بزرگی است و اگر در بعضی موارد در اونجا گواهی زنان ساقط شده است و پذیرفته نمی شود و یا اگر در بعضی موارد گواهی مرد و برابر زن عنوان می شود، یعنی این که زمان در مورد یک قضیه‌ای در اونجا اگر یک زن باشد، اینجاست که گواهیش پذیرفته نمی شود. به عنوان مثال دو زن باشند و یک در بعضی مسائل گواهی مرد دو برابر زن می باشد. پس اینجاست که این به نفع قشر زنان می باشند، چرا که مسئولیت است و این مسئولیت خطیری است. و باز هم یک مورد دیگری بایستی در مورد گواهی زنان ملاحظه شود، این است که قشر زنان به طور عموم به لحاظ روحی روانی در همه زمانها در همه اوقات یعنی در شرایط مناسبی به سر نمیبرند، یا اینکه در حالت حمل و بارداری هستند و یا در حالت عذر شرعی و یا در حالت زایمانی. این مسائل در واقع خواسته یا ناخواسته روی حالتهای روحی روانی یک زن تأثیرات منفی خواهند گذاشت و اینجاست که دین مبین اسلام همین قضیه هم در نظر گرفته است. اجازه فرمایید همین مبحث به نشست آینده واگذار کنیم. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.